دوره و درد، عذاب هجران، خطر جان، یاد آیله، گریه و گله، وصال دیر. این همه در برنامه پرنده های مهاجر. بله، دشوار است، اما در این گلشن به قدر زنده بودن دوست باید داشت. به حق یک نفس زنده بودن، به حق یک نفس پاینده بودن دوست باید داشت. جهان زیبا، زمین زیبا، زمان زیبا، آسمان زیبا، چه خواهی در میان زیبنده بودن دوست باید داشت. تیر ماه ظرفشان مبارک باشد. السلام علیکم. سلام بر کل هواداران برنامه پرنده های مهاجر، بر نفرانی که در کارگاه های روسیه پرنده های مهاجری ما پیوسته در پی کار و فعالیت هستند و هرچند همان تک و طرق تجهیزات های زواد و فابریکه ها گوشخراش هم باشد، باز هم گوشه موبیل را بلندتر کرده مانده برنامه ما را تماشا میکنند. السلام علیکم برایشان. بر نفرانی که عین حال بستی کار را عوض میکنند، یعنی سمیشگ میگویند بر زبان روسی، و برمیگردند بر خانهشان، در اتوبوس هستند، در واسطه نقلیات، و به خاطر آن که روزها بلابری نگاه نکنند نوشنی گذاشته در تلفنشان، در گوشه موبیلشان تماشا میکنند برنامه پرنده های مهاجر را. برای شما هم السلام علیکم. خسته نباشید، سفرتان به خطر باد. برای مادر جان هایی که عین حال آش پلو، شکراب، یک طرف دسترخوان تربوز گذاشته فرزندکانشان را از کار انتظار هستند، دست پرمشقتتان درد را نبیند. السلام علیکم. برای دسترخوانی که همه چی دارد در رویش، ناز و نعمت دنیا را دارد و در یک طرف همان دسترخوان مادر جان ندارد، دل شکسته‌تان کم غمگین باشد در دنیا، مرگ مادر میکند فرزند را مادر شناس گفته است شاعر. به شما هم السلام علیکم. این روزها هم میگذرد، عادت میکنید آهسته آهسته. میدانم که دشوارتر. امروز یک مخلصی اصیل این برنامه گفتند که مادر را از دست دادیم دعا کنید. نفرانی که امروز مادر دارند به قدر و قیمتشان میرسند و شما هم السلام علیکم میگویم. بعد گم کردن خیلی میخواهید قدر کنید، اما جز دعای با خاطره نیکشان بخشیدن چیز دیگر از دستمون نمیآید. قدر باید کرد. برای یک نفس فرخنده بودن قدر باید کرد. برای در این گلشن به قدر زنده بودن باید که قدر کنیم یک دیگر را. بیا تا قدر هم دیگر بدانیم که تا ناگه از یک دیگر نمانیم. قدر باید کرد. در یک کشتی یک مرد معیوب است، در عربه معیوب نشسته بحر را تماشا میکند و مرد دیگر بناخواست از یک حجره کشتی دویده میبراید، پای افسالهایش را از پایش کشیده پاره میکند و بر دریا هوا میدهد، بر اقیانوس هوا میدهد. مرد معیوب نگاه کرده در تعجب میماند، بعد میپرسد چی قدر جوش و خروش، چین قدر جهل داره؟ و آن مرد پای افسال هوا داده میگوید یک بار دوختم، دو بار دوختم، 10 بار دوختم، شیرش کردم کلی، اما باز هم درید. این چی گپ؟ این چی خیل پای افسال دوزه؟ مرد معیوب یک آه میکشد و میگوید خدا را شکر نمیکنی که پای داری و پای افسال میدرانی؟ من پای ندارم که پای افسال خریده پوشم. شکر کنید که سرتان در امان است، تنتان سالم است، لباس میدرانید، پای افضال میدرانید، کوچه ها را قدم میزنید. شکر باید کرد، قدر باید کرد. خب واقعا لایک مونید، لایک ویپل کو، من شما را دوست میدارم. لایک گذارید دوستان عزیز. بیتی از برنامه گذشته خوندم. در دهه دور دست یک عائله عبارت از موسفید و کمپر زندگی میکنند و بین هم خیلی اتفاق هستند، محبت دارند. بناخواست یکی از اینها وفات میکند، کمپیر وفات میکند. دشوار همین حالت است که موسفید تنها میماند و بعد از وفات همین کمپیر این موسفید بیچاره که چشمانش خیلی خیره شدند عینک گذاشتن را بس میکند
همین خلبتی ریزه نگاه میکند، می نشیند، تاریک و روشن را فرق میکند، عینک نمیگیرد. یک بار مردم میپرسند که بابا چرا عینک نمیمانی؟ موی سفید میگوید بعدی وفات کمپیرم دیدنی در دنیا ندارم که عینک گیرم. قدر باید کرد، به قدر یکدیگر باید رسید. آب در دشت و بیابان قدر پیدا میکند، زندگی در کندن جان قدر پیدا میکند. پیشنا اهلان ندارد خار و دل امتیاز، آدمی در نزد انسان قدر پیدا میکند. وصل خوبان زنده میسازد تکلف های عمر، یار در ایام هجران قدر پیدا میکند. ای که هستی پاسبان مال دنیا، بدان سیم و زر هنگام احسان قدر پیدا میکند. قدر کنید همدیگر را. این برنامه ما حکمت هجرت نام دارد. نخود هجرت هم حکمت داشته باشد. غریبه چه حکمت میتواند داشته باشد؟ گفته فکر کرده ایستاده باشد. من شرح میگم. غریبه و هجرت، این همه هجران، این همه عذاب تنهایی، یاد عائله و گریه و گله ها، این همه حکمت دارد. وقتی دور میشوید از اهل خانواده، یاد میکنید با قدرشان میرسید و تا چه اندازه پرقیمت بودن دیدار همان همسر، همان فرزندکان شوخ و شداد که آرام نشستنتان نمیگذارند، چقدر پرقیمت بودنشان را که درک میکنید با قدرشان میرسید. این هم حکمت. در وطن امتیاز نبود و نیاز بیشتر بود بر آموختن، چون در هجرت دیدید، فهمیدید، سنجیدید، خیلی علم بر ذهن شما جمع شد. این هم حکمت دارد. من در کشور غریبه، در ملک غریبه آنقدر آموختم که شاید در دوام 40 سال عمر در وطن 4 آن را نآموخته بودم. مهم آدم شناس میشوید، مسافر میشوید، مسلمان میشوید، آدم شناس میشوید، با قدر همدیگر رسیدن را میآموزید. انا برای همین هم حکمت هجرت نام گذاشتیم برنامه امروزه را. در هجرت فرزندکان شما در مکتب‌های اروپا یا روسیه میخوانند و چی بهبودی های در مکتب‌های آنجا دارند و در وطن ندارند. میتوانید زنگ زده با ما در تماس شده این همه فرقیت ها رو گویید که این هم شنیدن هم دیدن هم باعث پیشرفت میگردد. اگر در وطن بوده ها ما رو میبینند، مثلا در شبکه فیسبوکی دوستانی دارم که فرزندانشان در اروپا میخونند، آنقدر توصیف میکنند که اونجا چقدر امکانیت ها برای خواندن، تنها خوانند کفایه گفته برای کودکان فراهم آورده شده است. در خیلی از کشورهای اروپا مکتب ابتدایی هست، مکتب میانه هست، بعد مکتب عالی هست. در مکتب ابتدایی 6، در بعضی کشورها 8 سال خوانند، باقی در مکتب های میانه این کالج ها، لیسه های کسبی، تکنیکی، در اینجا معلومات میانه میگیرند. ابتدایی خیلی درازتر است. خب انا همینطور حکمت هجرت نام دارد برنامه ما. من در این برنامه یک معلوماتی عجیب جمع کردم درباره یک کشور خیلی از ترقیات عقب مانده که در افریقا وجود دارد. افریقا را همه شما البته میدانید. نگفتن، حالا گفتن زمان پیش نظرتان همان چهره افریقایی ها می آید و همان خانه های فردود، همان در بیابان خیمه زده نشستن ها، یا از قوطی های خالی با کلچکه میگوید که قوطی های خالی پلاستیکی خانه میسازند. بعضی ها از لطه‌وار و از خس خاشاک و بالای خانه کسی دیگر خانه میسازند. در آنجا در شرایط نهایت همان محدوده عمر بر سر میبرند. دارد امریکا کشورهایی که خیلی مترقی اند، دولت هایی که یا خود اروپا نگفتنی بودم، افریقا، یا خود افریقا 50 دولت دارد. در خود افریقا روزها افریقا میگویند و بعضی دولت هایش خیلی از ترقیات قفا مانده. عجیب این که در یک گوشه دنیا دولت بر دولت دیگری در تمام دیگر گوشه دنیا مانند دارد. برای همین من این دولت را انتخاب کردم. این دولت گابون نام دارد.
شما میدانید گپان کجاست؟ انا نگاه کنید اینجا گپان است. اونقدر کم بغل هم نیست. من میگویم شما گوش کنید که چی باعث شده که ترقیاتش سوز رفته ایستاده است. خب ساخت دولتداریش هرچند که دموکراتی، دنیوی، حقوق بنیاد، صاحب استقلال و غیره و هکذا تعریف ها دارد، اما پرزیدنتش از سال 67 اصل گذشته با تمام اولاد خورایش سری همین تخت شیرش بسته مانده است. بر کرسی گویا کلی کرده باشند، کلی ریخته باشند، شیرش بسته مانده است. و نسب بونگو، فامیلیای نسب پرزیدنتش، رئیس جمهورش، تمام مقامات قدرتی را فرا گرفته. وزارت دفاع بونگو، وزارت معارف بونگو فامیلیش، نسبش، یا اینکه کمیته رادیو تلویزیون، صنعت، همه را، ورزش، کمیته همه را همین نسب فرا گرفته. خاله و خاله بچه و عمه و تهو بچه و سر بچه بودند، گویا که یعنی که گویا که نبود. و از این معلوم می شود که نه انتخابات آزاد است، شفاف گذرانده می شود و نه مردم آزادی سخن دارند. خیلی مانند است این ساخت به ساخت پادشاهی در عصرهای خیلی گذشته مانند است. رسما دولت پرزیدنتی و دموکراتی باشد هم. و پرزیدنت پیشینش امر بونگو بود. سال 1967 تا مردنش در سر منصب بود، تا آخر نفسش وای پرزیدنت بود. انا بعد که وای مرد سرکار در پسرش را به جایش گذاشت. در کدام دولت پرزیدنتی به جای پدر پسر پرزیدنت می شده باشد، رئیس جمهور گفته باشد، انا در آفریقا همین خیلی می شده است. آفریقا می شده است. خب بعد جهت سواد سیاسی هم فرهنگی هم پسر بونگو عموما درباره معنویات صفر شکوفه که خالی باشد هم، لیکن در همین سیاست فساد زده دیکتاتوری معلوم که پسر پرزیدنت باشه برای بجای پدر نشستن سواد ضرورت هم ندارد، نطق برا، سواد، دانش ضرورت هم ندارد. دو سه دیپلم بالای هم پای هم میخره، بعد یک قطار اردن و مدال و آهنک های گوناگون را پیش برد قطار میکنی، بعد عنوان و مرتبه میگیری، بجای پدر پرزیدنت میشوی میمونی. شاید نیستیم چون سپاری یگونجا. خب از 30 آگوست سال 2009 در کرسی پرزیدنتی علی بونگو نشست، پسر همان پرزیدنتی کهنه. انا همین علی بونگو که گویا پرزیدنت غمخوار، مهربان، از جانب مردم انتخاب شده باشد در گابون، قریب که نمی نماید در همون کشور، نمی نماید. سر منبرها که میبینید دیگر ها سخنرانی میکنند. عمرش با سیر و سیاحت میگذرد. عمر همین علی بونگو با شراب، غذا، رقص باشد، سرود باشد، خرسندی باشد، با عید و ایام، عیدهای بیکاره میگذرد عمر این پرزیدنت. و اولاد بیشمارش باشد در تمام استرکتور ریشه دوانده دولت را از همه طرف میجبند، یعنی مکیده میگیرند، میجبند. اینجا رحم خدا آمده که با مردم کشور سال گذشته پرزیدنت علی بونگو هنگام بازگشت از یک سفر کدام یک دولت در راه به علت انسولت، سکته مغزی گرفتار شده است و یک مدت تماما کسی چیزی درباره‌اش نمیدونسته است. بعد مردم خرسندی کردند که دیگر پرزیدنت نام می شود، رئیس جمهور نام می شود، حالتشان بهتر می شود. اما یک باره در عرفه سال نو باز هم بر صحنه تلویزیون ها، در افیر تلویزیون ها پیدا شده آینه نیلگون و باز هم با عید سال نو تبریک گفته است. افسوس که مردم از دیکتاتور خلاص میخوریم، گفته خلاص شدن نتوانستند. و از سخنرانی های پرزیدنت آن وقت معلوم بوده است که بیماری قابلیت نطقش را گم کرده، نطق خیلی کسادش را بدتر لکنت پیدا کننده، اما باز هم هست. دست راستش تماما کار نکرده مانده است، اما باز هم همان علی بونگو پرزیدنت آنها می باشد. و حالا روز دولت در نمی پاید، معلوم است که دور نمی رود. به هر حال گفتم که در کدام یک گوشه دنیا، کدام یک دولت به یگان دولتی دیگر در این گوشه دنیا، مثلا در آسیا خیلی مانندی دارد که
به جای خودش، خواه سواد دارد، ملکه دارد، نطق دارد، سیاست فهم است یا نه، ورده سری کرسی آیسته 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 برآورده می نشونند. اما در یک کشور دیگر گوینیه مثلا بر سرکانون دیگرگونی در آوردند و پرزیدنتی که باید در 9 سال همگی دوبار حقوق انتخاب شدن داشت، در 7 سال مراتب سوم چهارم انتخاب کردن، مردم شوریدن، قیام برداشتند و رئیس جمهور را از منصبش خالی کردند. یا اینکه یک خبر دیگر بر رئیس جمهور قرقیزستان نفری گفت که عنوان خان داده شود. اکنون خان خیلی که در مو پیشوا میگویند او را هم خان گفته شود. جپارف را مردم شوریدند، اکنون گردی همایی کردنی هستند. چرا که زمستان سخت می آید، بر زمستان گذرانی مردم آماده نیستند، نرخ سوزشواری می افزاید، سوزشواری نرخش که افزود تمام مواد خوراکه پوشاکه می افزاید نرخش، چون که استحصال داخلی که نیست از بیرون وارد می شود و طریق با نقلیات که می آید، انا همین خیل قبول ندارند مردم. در ازبکستان مثلا پیشنهاد شد که میرزیایف را هم پیشوا یا خان ملت یا دیگر و دیگر گویند، هنوز جواب نیست و من باور ندارم که او انتخاب کرده باشد. او انسان است. به هر حال انسانیت نیاز بر یگان پیشوا سرلشکر یگان چیزی در پیش ندارد، بگذار همان چوروا داشته باشند در سرشان رهبریتی که راههای کوسا را نشان میدهد تا گم شده نروند. خب برنامه پرنده های مهاجر است، حکمت هجرت نام دارد. این برنامه می توانید پیوست شوید و با ما در تماس شوید، با همین لینک زیرین وارد شوید، گفتگو کنید. امروز گوشی موبیلیمون کار نکرده ایستاده است، رقم دیگری گذاشتم، می توانید پیوندید با ما و حرف زنید و لایک گذاشتن را دریغ ندارید. همون نفری مخلصی اصیل ما که مادرمان گذاشتن دعا کنید در برنامه گفتن، برایشان در آخر برنامه یک شعر که قرائت میکنم برای مادر خاصیت نام دارند، مادر عزیزشان. خب خیلی اینجا پیامک های بسیار آمدن. من امروز پیامک ها رو نمیخوانم. تشکر برای اینکه الکی 207 نفر لایک گذاشتن و برای تماشابینانی که وارد شده با ما الکی انتظار گفتگو هستند تشکر میگویم. نفر مهراج الدین نام دارند، چه نامی زیبایی. بله سلام علیکم مادر عزیز. خب خیلی گویم که با زبان عادی کرده خیلی مردای وطن این کار را نمی کردن، بعد شما جرأت کردن این کار را انجام دادن. خیلی رحمت تمام شما با مقصدی آواز ما می رود؟ البته می رود. بله مقصدی شما نیست با امی راه ماندنی، با راه خوب ماندنی زندگی مردم، با امی کارهایی که شما میکنید اول گفتنی بودم که رحمت کلام شما با مادر جان عزیز، برای جان شما ما با قدر دارم. مقصد ما دعا میکنیم این کاراتون پیش رود. با کم که انتظار میشیم، هفته به هفته انتظار میشیم. این هفته کمتر انتظار شدیم که پرنده‌های مهاجر کی میشود. با مستند بلکه مردم کل تاجیکستان این کمتر چیزون کمتر پیش روند، کمتر فکرشان اندیشه شونه کمتر با پیش برده، مقصد با شامل امی آزادی شوند، شجاعت باشند. بله پیوندن با ما حرف زنند. بله این گفته ای یک نظری هست که این تمام مردم تعلقیت دارد. بسیاری ها گفته استادیم مقصد خیلی کاری خدا ما دارم، مقصد دیگر جا دا باشد، دیگر دولت ها دا باشد، کاری خدا ما دارم. ولی از یاد برآوردن در طور نیست که ما یک خانه داریم، ما وطن داریم.
ҳамон ҷоро обод кардан дар кор, ҳамон ҷоро озод кардан дар кор. Ҳамин чиза бисёр касо фаромӯш мекунанд, фаромӯши гумроҳӣ мекунанд ки ҳама шароити худам, шароити мақсад гӯем ки оилаи худам тинч ва ҳама дигар ҳамин чизо дар кор нестанд. ҳамин хеле гапҳоро шунавидем. хеле як манзарати хуб дорам. як хеле одамо мақсад гуфтаниам ки шуҷоат қати як намедонам як ами дуруни дил қати гурдаи дил қати ҳамин чиза кардан дар кор бо рӯз ба рӯз пеш рафтан дар кор ақиб нест. ҳамин корора мардум талаб карда мебуданд ки мақсад як кас қати, ду кас қати, ҳазор кас қати коро намешавад. мақсад тамоми мардум медонанд ки мақсад хеле чиза зиндагӣ мекунанд, хеле атмосфераро зиндагӣ мекунанд. барои ҳамин гуфтанӣ будам ки ҳама як кас шуда ҳамин корро анҷом медодем хубтар мешуд. چی قدر قدر و قیمت داشتنشان یک بار بر دنیا میآیند، زندگی باید کرد. بله تا به درها را آباد میکنیم. ساختمانچی ما دیگران بنا میسازد. دکتری ما در کشور دیگران آنها را تبابت میکند. معلمی ما در کشورهای دیگران، همان صاحب اختصاصهای ورزیده ما در کشور دیگران را تعلیم و تربیه میدهد. بله خودمان چی؟ زادگاه خودمان چی؟ تا به کی عمر عزیزی ما، قوه کاری ما برای دیگران صرف می شود؟ یک بار که زندگی میکنیم باید برای خود یک منزلگاه آسوده داشته باشیم در وطن آسوده داشته باشیم. بهتر است. بله انامی مادر جان، انامی گپ خیلی درست است. برای چیز تمام کس داخل نمی شود که یک کس، دو کس، هزاران کس مقصد دیگر جور زندگی میکنن، زندگی خوب دارن، ولی اکثرش 99 از درصد میروند اوجه همین قوای کارشون کم میشود یا اینکه سالشون کمتر بیشتر اوجه کلانتر میشوند و میگردند. همین وطن باید آباد شود که وقتی که همه گشتم باید زندگی خوبتر داشته، زندگی کردن در کار. مقصد انا گپ دین خان کرد یک برادری عزیزم خیلی خوب هم گویم، خیلی بدتر هم گویم که خیلی اشنای جانی خودم. مقصد ما زندگی خوب داریم، مقصد اینجا جای کار داریم، خیلی خانه داریم. من یک سوال دیگر دادم که خیلی خانه داریم، کار داریم، زندگی کرده استودهیم همین در مهاجرت. مقصد خدا میگوی مقصد بسیارند. شکر که شما بله بسیارند. بله رحمت تمام مادر جان. بله اما زمستان سرد است، زمستان دشوار است. بله این زندگی، مقصد زندگی در تاجیکستان خیلی ما زنگ میزنیم میشنویم. مقصد زندگی در تاجیکستان خیلی بدتر است. سالهای پیش بود ما خیلی میده‌تر بودیم، سالهای پیشتر مادر جان عزیز خودتون میدونید کمتر بهتر بود. من خیلی فکر با اومدم که بهتر بود. این حجران زندگی کمی بهتر شد از سالهای گوییم که 15 سال پیش خیلی بود، حاضر خیلی بود شد. مقصد پیش خوبتر بود. یا اینکه علت این است که هر روز خطر میبینم به گفته حافظ تا روز وزنی است. یعنی حالت خودی روسیه هم ناگوار است، روسیه هم نیاز بر کمک دارد. بله کار کرده ایستادند. بله این روسیه هم یک عمره نیست با فکرم. یعنی هر روز یک میوه مادر جان عزیز یعنی دل آدم پورا میشود. یکم براوزر میدروید آدم همونجا رکلامه های بدترین نقصیستی برآمدگی های مقصد همش نویده استودیم. همین چیزا را رکلامه هم همین چیز عبارت است که در تاکسی اگر زکات کنید مقصد امیگرانت باشد شما باید افکار کنید، در کار
همین چیزا را بینید که امigرانت باشد باید اسکر کنید که هموطنان همین روسیه بودگی ها باید کار شما را انجام دهند یاردم کنید هموطنان با دیگر خیلی کارا همه وقت بود با فکرم حاضره کمتر بسیارتر شد با فکرم بسیارتر شد این کارا که مهاجر کاری توجیه کار میکنند در آنجا روزها هرگز کار نمیکنند 2-3 مرتبه کرد بیشتر میپرسند و همین خاطر با خودی فایده است که مهاجر از بیرون آمده کار کند. بله مقصد بسیاری هاشون میدونند که از این با کمتر آدم دلش آرام میشود که بسیاری هاش میگه مقصد همی گویم که الیتش میگوید که من یک آدم با سوال دادگی بودم همین 2 ماه مسکوده کار میکرد در دست کار میکردیم و یک روز گفتم که چی با ما باور میکنی یک کارتا یا اینکه یگان گروه دیگر با باور نمیکنی همین آیا یگان فایده دارد تو با طرف پول یا اینکه با طرف یگان چیز نه گفت دوست عزیزم گفت گفت در این نیست گفت مقصد من مردم روسیه را بعد نمیبینم مردم اوریس را بعد نمیبینم یا اینکه دیگر کسش شما را هم خیلی نیست من یک عمل میبینم که شما کمتر پاک کار میکنید کمتر تازگی را رویه میکنید خیلی خصوصا شده بچه ها یعنی آدمی خیلی که بلند مقام همین خیلی گفت بود با خصوصا میشه خیلی گفت پوش با برای همین مردم کمتر شجاعت خطی کمتر محتویت گرفتن است در سال که همین کارو باید انجام یاورده مقصد. بله درست من میفهمم شما را. خب دادر برنامه امروزه که در موضوع حکمت هجرت است آیا در هجرت بودن شما یکان حکمتی از همین سفرهایتان گرفتید برای خود حکمت دارد؟ اصلا این مسئله خیلی سوال خوب کمتر من دیر موندگی بودم همون چیزا بعد شنویدم از شما بله موضوع بله حکمت مهاجرت گویم که بسیار کلام در زندگی آدم مقصد پستی و بلندی درون دیگر کسان در زندگی کردن انالیز همون زندگی دیگر کسان را دیگر مردم را انالیز کردن با خیلی وقتاش که گویم که اگر ما بسیار وردکا کار میکنیم بچه ها اگر یک وقت میشد که کمک جا نمیافتیم که میرفتیم کمتر گریه میکردیم هم خیلی روزا را گذراندیم این خیلی مقدار بود این روزا مقصد آدم زندگی خودش پیش خداوند چی خیلی رواد پیش خداوند مقصد مهاجرت این یک چیزی که یک آدم شنایدگی بودن که مهاجرت رنگی یعنی جهاد بوده رنگ جهاد بوده در مسلمانی انا خیلی گپ بوده که مهاجرت برآمدگی ایخانش دور برآمدگی مرده مقصد در جهاد استادگی است جهاد این گپا را کنار میکنیم بسیار انالیز میکنیم مادرجان خیلی حکمت‌های کلام دارد مقصد اولینش حرمتی عزت پدر و مادر خویش و تبار زن و بچه همشه حرمتش یک قدرش بسیار بلند میبردارد که یارو پیوندان میرسید آدم شناس میشود درس زندگی میگیرد حکمت دارد همین ظلم دشمن حکمت دارد حتی زخم زبان یگان بعد زبان هم حکمت دارد برای چی؟ فکر میکنی اندیشه میکنی گریه میکنی انا بعد میگه یگان گناه کرده باشم که با زخم زبان این خداوند مرا آزار داد از دیگر طرف بله همه زندگی مادر جان مقصد همین مهاجرت یک چیز بسیار آدم بسیار از خود میکند مقصد یک دشواری میغلطد بیکاری میغلطد کار نمیآورد وقتش میبیاد یک خلیب نمیآورد روزاش میشود که
می شود روزاش می شود از ما گذشتگی شکرانه خداوند حاضر دیگر خالت دهیم پیشتر دیگر خالت ده بودیم بچه ها صبح خطی می خوردیم می برامدیم کار این در بدر درونی مسکوک کار این کوفته می گشتیم وسط می آمدیم با یگان کس پیشتر نمی خورد همون چیزا که بچه ها بیاین جمع شوند همه کسا می خوردیم هم یک احترام و دوستاری بله قدر دوستم قدر همه چیز همین مهاجرت در بسیار اهمیت کلان داشته همین چیز همه و جواب فهمیدن مقصد یک خیلی آدم می شود من ایده اسکریشن ایده میگم مقصد مادر جان عزیز همین گشنه ماندیم خیلی گشنه ماندیم یک وقتا شد که کارو نشد خیلی گشنه ماندیم ما یک دوست عزیزم گفتی بیا مقصد از لاعلاجی بیا یگان مگزین درایم دزدی کنیم مقصد هم خیلی سخنا بوده بعد درونی بچه ها یک گوییم که اسلام شناس یک آشنا داشتیم هوای گفتی ای همه چیز حکمت دارد مقصد کمتر طاقت کنیم دعا کنیم خداوند یک چی میکند امی گفتگیش باید نمیدانیم ما ای گوییم که یک نشانه خداوند که من ای بالای سرت نگاه دارم مقصد همین چیزا را نکردیم سیوم روز سحر یک آدم مقصد ما را کوفته آمد که ما کار دارم بچه ها بیاین کار ما را انجام کنیم بعد ما شما را سونی شما را سیام مقصد خیلی کارا بود این بسیار نشانه هم گوییم که یک قدرت خداوند خیلی کارا بودگی بله درست خوبه بود خداوند با هر راه درس میدهد و همین شکر که مسلمان هستیم این دین است که دوستداری خود و دیگران را به ما میآموزاند در هجرت کمتر می شود انا همین دانش هم انا همین دوستداری هم شناسایی یکدیگر هم در هجرت دوست را در مشکلی میشناسند میگویند که انا همین بله خب صحبت خوبه داشتیم نفرانی که ما 142 نفر شدن تماشا کرده ایستادن تصدیق کرده ایستادن عین حال گفته های شما را بسیار خوب بله خب تشکر برای های پرمهرتان وقتی کلام مادر جان ما دو میکنیم که بسیارتر شود مردمی که میفهمیدگی باید آزادی را کدامی که آزادی را طرف داریم دو میکنیم که بسیارتر بیشتر شود همین کارو را با قدرت الله انجام دهیم. خب برای زنگ برای وارد شدن به برنامه تشکر میگویم و هر نفر اگر جرأت کرده در این برنامه شرکت کرده فکر خود را درباره حکمت هجرت ما آمادگی هایم داشتیم برای این برنامه که باید خیلی ها زنگ میزدند و از آموخته هایشان در هجرت میگفتند اما به فکرم جرأت نکرده ایستادند وارد شوند از اروپا هست از روسیه هست یا از کشورهای آسیای میانه در قزاقستان هم کم تاجیکان کار نمی کنند خیلی بسیار هستند نزدیک اکبر تاجیکستان در قزاقستان هم کار می کنند و فعالیت خوبی دارد وقتی کارمند مکتب در مکتب کار میکردیم آموزگار بودیم برخی از آموزگاران ما در وقت تعطیل تابستانه به قزاقستان می رفتن اونجا کار کردن می آمدند مانند که برخی در روسیه کار میکنن این هم یک کشور پیشرفته هست هرچند که اونجا هم همان نظام مانند است بر ما اما سمت استحصالات را خوب به راه مانده مردم آنجا بیدارتر هستند هوشیارتر هستند آزادی سخن خیلی آنجا دسترستر است یعنی مردم میتوانند آنجا آزادانه حرف زنند و در روسیه هم بینید قزاق خیلی کم است از قزاقستان مردم کم هستند بیشتر از تاجیکستان بعد قرقیزستان و یک کمتر ماندند از ازبکستان چون که رئیس جمهوری نوشان فعالیت خوبی دارد که مهاجران کم شده ایستادند همین طریق
بعضی ها میگوید که مهاجرت از اول دنیا بود، هنوز هم در دیگر کشورها رفته کار کرده می آیند. درست، روند مهاجرت کنده شدنی نیست، اما از جهت فایزگیری اگر از همین همگی 9 میلیون بیشتر اهالی تاجیکستان 2 میلیونش مهاجر، شاید در دنیا بیشترین مهاجر از تاجیکستان باشد. بیشترین. یگان عائله به مهاجر نیست، یگان عائله. بعضی عائله ها با تگ و بیخ و بونشان برآمده رفتن در روسیه، یعنی اولادن مهاجر شدن، بعضی ها عائلوی مهاجر شدن. عجیب این که متاسفانه چنین است که در تاجیکستان از خود چیز نسل باقی نمانده، همه رفتن به روسیه. اینجا برمیگردیم بر اصل موضوع برنامه، حکمت هجرت. هجرت حکمت دارد. حکمتی که گفتیم آدم شناس میشوی، خود را میشناسی. برای خود را شناختن باید رنج بری، باید از دیگران دور باشی تا خود را شناسی، تنها باشی تا خود را شناسی، خود را جستجو باید کرد تا شناخت. این منطق و فلسفه چکور می باید برای درک کردن این حرف. خب مادر جان گفته حرف زدن یک دادر راستی خرسند می شود نفر وقتی که او را مادر می گویند. فرزند خودت باشد هم نباشد هم برای مادر خودی و بیگانه وجود ندارد، محبت دارد مادر بر همه. گرد غم از چهره مادر فشانه عیب نیست، گرد غم از چهره مادر فشانه عیب نیست، بوسه ها از دست و پایش هم ستانه عیب نیست، در حضور دوستان و همدمان کوچگی جای کمپیرش اگر مادر بخوانه عیب نیست، در سر گهوارت شبهای مادر روز شد، گاه گاه همراهش شبها بمانه عیب نیست، احترام مرکد و سنگ مزارش دیگر است، احترامش گر کنی در زندگانی عیب نیست، خامه نقاش از توصیف مهرش عاجز است، پاس آیات خدا عاجز بیانه عیب نیست. خب نفر السلام علیکم برادران و مادران عزیز نوشتن و علیکم السلام برای شما. خب یک فرصتی بود، یک مدتی بود که به روسیه رفته آمدند و مادر جان را ماماشکا هم گفته فریاد میکردگی شدند تاجیکان، اما خوب میشد مادر جان باشد، در کفایش جان باشد، جان گفته به جانش جا شده باشد. واقعا میدانید همین کلمه مادر در خیلی از زبانها با حرف م سر می شود. ما مادر میگوییم، قسمتی از تاجیکستان ماما میگوید، ماما میگوید، یا روزها مثلا ماما میگویند، نیمیز ها آلمانی ها موتر میگویند، انگلیس ها مازه میگویند، مامانگ میگویند در قسمتی از کازاخستان. همین خیلی در بسیار زبان ها با حرف ما سر می شده است مادر. هندوها ما میگویند، دو حرف فقط ا را درازتر میگیرند. دیدید با حرف نرم آغاز می شود مادر و گفتنش برای همون کودکان نو زبان برآورده خیلی آسان است. میگوید هر کودک مادر را تلفظ میکند. برنامه برنده های مهاجر از حکمت هجرت نام دارد. برنامه ما از هجرت چه حکمت های برداشتید؟ چون انسان از افتادن هایش در زندگی حکمت میگیرد. افتادن و برخاستن این مردانگی است. پیش رفتن نه، یک چند بار در گیرودار زندگی، در راههای پست و بلند و پیچ و خم زندگی پیش با خورده افتاده راست شدن و سیقل یافتن، این حکمت است، این مردانگی است و جسارت است، این یک بهادوری میخواهد. برنده بسیار حرف زد، گفتنی بودم برنده های مهاجر است. برنده بسیار حرف میزند. 40 دقیقه برنامه لکه سپری شده. همگی با یک نفر هم صحبت شدیم که از حکمت هجرت گفتنی بودند. می توانید بر همه لینک زیرین وارد شوید، حرف زنید، با ما گفتگو کنید. تا دمی که جرأت کرده وارد می شوید و از حکمت هجرت حرف می زنید. علاقه وارد شدن نفره دایره همین موضوع
سلطان است نسبشان. ظفر سلطانوف باشند، ضعف نوشتن. خب مرحمت دادر هستند. بله البته که نسبشان مردانه است. سلام علیکم سلام دادرم، گوش میکنم. شما خوب هستین؟ اینجا هستین؟ بله شکر خوب. با فرق خوبیم در زندگی. خداوند نگهبان شما شد. درباره موضوع مادر و وطن و دیگر است نه که حکمت هجرت. بله، مادر در اوجا، وطن در اوجا، ما در دیگه جا در مهنت و بر چی میگن مهاجرت، در غربت و مهنت و بله هجرت و بله. باور کنید نه، باور که هر روز زنگ بزنی یا پرابلم یا همین پرابلم مکتب بذار جون میشون. مکتب برای همین استقلالیت پاد چه استقلالیت در بوده که سی یک چی در کار بگو بله پول بیار بازار مکتب بازار. بله با خدا باور کن همین روز 20 سومون گفتن با این روز با 12 سومون پول پادشاه پولی میچی بعد آخری دویم در استقلالیت دویم همه چی به پول باید باشه برای گذار مکتب بیزنس دیگه باور کنید نمیدونین در کجا بگی. خب هر دو ایامی که می شود 800 نفرانه که مغزشان فقط در تجارت جوری شکل گرفته که از حساب همون دو ایام مبلغ جمع میکنند. یعنی پرچم فروشی سر کردند. باور کنید تمام جور حالی مخان کردم راه رو مخان کردم پراد میگذارم هم پراد چی در همین راستی هم استقلالیت داره هم میگذره یک از خبر نمیشه و چی در کنم وهیمو حیتا هشنگ آخه بگی یک آبادی یک وطن کنو که خلق باور کنید بزور ایجانش دیگه فقط در همین مهاجرت فکر در تاجیکستان یگان چیزی نیست که برای در تاجیکستان وای کنی پیش پدر مادر فرزند زن یا برادر دیدارشان سیر باشد. من در آغاز این برنامه درباره گابون گفتم، دولتی که اول پرزیدنتش چندین سال تا آخرین نفسش در همون تخت پادشاهیش شیرش بسته بود، بعد پسرش را آماده کرد که پرزیدنت شد، رئیس جمهور شد، دولت دموکراتیک. اما نمیدونم که در همون دولت آفریقا که آنجا گوشت شیمپانزی و گریلا رو میخورن در همون کشور، آیا در همون دولت استفاده فروشی میکنند یا نمیدونم. یگان دولت دیگری باشد در دنیا که در روز عید استقلالیتش بر خواننده های مکتب پرچم بیرق فروخته پول کار کنند. این در همین راستی در همین مسکو جانو میخونم مکتب دا یگان بر من نفهمیدم که در یو استقلالیت داره نویگاه دا یگان چیز پول بیار گفته باشه. یعنی اخلاش روی مکتب و همین سال تمام میکنه. این ایس مایسکی چیز تمام میکنه اخلاش. یگان گپ خبر نیست. فقط در تاجیکستان. بله من در همین کشور که من زندگی میکنم خیلی از خواهرکان ما که از تاجیکستان هستن، از ازبکستان دیگر جاها آمده برای فعالیت و وقتی کودکدار میشوند محض یک قوطی کلان تحفه را از نام پرزیدنت بابا میبیارند برای همین کودک. در آنجا قریب 1 ساله لباس کودک هست تا بازیچه هایش تا همین واسطه های گیگینیش میبیارند، واسطه های تازگی کودک. و اگر گروه هم در کار شود میتوان کمک گرفت از دولت. من همین کرانتین دارم تاجیکستان دارم. بعد خیلی جانا تولد شدم، مثلا خواهرشو تولد کردم، مثلا با یک خشت رو تولد کردم، خیلی ماشین خدی کردم. بعد بیا بریم بانیسا بیاریم تا میری. اون تلفن داره سوشیال کارزم که در این داری چیزی سودم. یک کمر دیدم که پول گرفته سند، یک کمر دیدم اون وقتیم جان تو چی سیون که داریم. ما گفتم ما حق دارم سیون کردن، چه خبر حق ندارم. همین حالی ما تر امیاد میتونم، یه برای امیاد میتی قاود میتی برای کمش دارم. خواهرشم 1000 سومون فقط بروما پلیس وان پلی ایسته پلی پولش وقتی پلی وای بته ایش بته که نمیشه خودم اکسی خودم دادم با اون پول. این نمیدونی تاجیکستان از همان خانه سر می شود جبیدن مردم. بله
با آخرین نفس از مردم میجوند. بله بله بله. هرچند از مغز دورتر رفتیم اما داغ زمان باید گفته گذشت. این را هم باید این هم یک حکمت است که در هجرت میبینید تماما دیگرگون است طرز زندگی. بله. روسیه بیشتری تاجیکان در سیبیر کار میکنند، خنک است به هر حال نسبت به تاجیکستان. در همان جا شکفتن ها هست در یک ملک زمستانی، اما تاجیکستانی آفتابی هیچ نکه پیش رود و بشکفد یک آسودگی باشد. این است که هر روز بدتر میبینم، باز هم همان و همان. نویگری را تاجیکستان هم دو دومی که صاحبکاران میسازند همه رو در نظر دارند. تمام دیگه. الله اکبر. یک زوا یک فابریکا ساختن، فابریکای نسکی بوفیده جای بوده، فابریکای نسکی بوفی. سربازی رو اومد ای دوودا و کش و کش همین سیامکه و بای سربازی خیس رفت. بعد یک دو ساعت پس ما یک کمتر کار داشتم همونجا ایستاد دیگه تماشا داشتم دیگه. یک دو ساعت پس بعد سربازی رفتم تمامی اپاراتور و تمامی ستانکو رو بر کردن گفتم بودم. بله یعنی کارخانه‌اش هم دروغ است. باور که بود کارخانه‌اش پیدا میشه. درست. من هم شاهدی چنین واقعه ها بودم که یک سیخ دوزندگی، کارگاه دوزندگی کشادند و همین که پرزیدنتشان رفت اولک همه ماشینه های درزدوزی را به صاحبانش سپاریدند. اونجا یک سالن آرایشی بوده است. این هم دروغ است. چون در وسایل اخباری عامه کار میکنیم چشممون میافتد. متاسفانه چنین حالت در تاجیکستان بسیار است و از بیرون که این همه را درک میکنید همین حکمت است. الکی درست. یک نفر دیگر وارد شدند، هم صحبت شدیم. صحبت کنم. خب السلام علیکم. و علیکم سلام. مسلم مرحمت، سخن بر شما. امیدوارم خوب هستین اپل. بله البته شکر. خوب آفر. بخشش نو درآمدیم همین یگان موضوع مونده یا که بله موضوع بود حکمت هجرت. از هجرت هم حکمت برداشتن ممکن است. درس است. حکمت این درس است، دانش است. بله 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 بله. خب شکر خدا همین مهاجرت شد و آخی همین مردم ما کمتر چی کردن؟ اعتراض کردن یاد گرفتن کمتر. این هم یک حکمت است. با فکر بله درست. این هم یک حکمت است. این هم یک حکمت است که خلق کمتر بیدار شده است. خیر درباره امروز گپ راستش کمتر همون پارچه های افغانستان رو تماشا کردم. در عذابم بیچاره‌ها. بله دل آدم ریش میشه. همین من یک چیز میگم که همین طالبان همونجا چخیل با تیر و تفنگ کشتستان مردم. همین ایما فرعون ما هم همون طالبای یگان دیگرگونی ندارد. ایش هم آدم کشته بردن زندان. فقط افسوس که طالب هم نیست پایان باشد از او. همیشه میگم آدم بردن دارد، یک استرکتورای معین جاری کننده دارد، مثلا برنامه دارد که میخواد جاری کند، ساخت مخصوص را میخواد راه اندازی کند آنجا را، دیگرگونی و تبادلات باشد در آن کشور. به هر حال اقلا نشه جلابی را آنجا منع کرد. به هر حال همون حکم جزای شدید نسبت فاحشه ها فرمان دادند، فساد را ریشه‌کن کردن میخواهند. اما در ما همون برنامه ریزی همونها هم وجود ندارد. اقلا ایما اخیر بخشش ایما همون خیلی که گفتین نبرات میگن با روسیش به نبرات کرده استان. درست است. کوچه ها پوری بخشش پیچیده و کوچه ها همون فاحشه پر شد، پر کردن همه را. افسوس که همتری کرده استان. مکتبا ما همین روزا قطعی بچه ها گم میزنم، قطعی دیگه ملت ها گم میزنم. در یگان ملت پسا شوروی یگان مکتب یا همین مدرسه به سوم به پول بوده است.
اما در تاجیکستان میگم مکتب اوزی نه یک خشتبار ما را زنگ زدون مکتبی به سوم ده میخوان فرزندشان همین انا مثال یک سالش 600 سومون کردیم یعنی مکتب به سوم گرفتن 600 قانون اما سومون رایگان کفالت داده مکتب رایگان نیست. مکتب رایگان همین رایگان بود است ما همون کمتر پرسیدم که مکتبا سوم میتین شما باید گفت رایگان بودن یکی همین سال 600 سومونی کردن مکتبا اما میدونید در همین عیب آموزگاران نیست. من در مکتب فعالیت داشتم و من وقتی گفتم رایگان است من پول نمیگیرم از خواننده ها آنها گفتن معلمان پیشین میگرفتند. وقتی که مبلغ نگرفتم من دیدم که با معاشی که آموزگار میگیرد یک هفته زندگیش نمیجنبد دیگه سیاهش یک هفته نمیجوشد. بله معاش آموزگار باید از بودجه دولت خیلی بزرگتر باشد. Спасибо. مثلا بخشش بکنیست از همون سروزیر ژاپن که خیلی پیشرفته است دولت یک بار پیشرفت میپرسند که سبب پیشروی کشور شما چیست و میگوید ما بر آموزگار معاش وزیر را دادیم آبروی امپراتور را دادیم بر آموزگار. بله در ژاپن مثلا یگان روز آموزگاران نیست. در ما یک شنبه اول ماه اکتبر روز آموزگاران است. عید رسمی آموزگار در ژاپن روز آموزگاران نیست. یک همین نشان سرسینگی میدهد نچوک میگویند روزها آموزگار همین دارد که وای معلم حساب با واسطه نقلیات میبراید اتوبوس است وای مشروط است دیگر است و مشروط یعنی من میکر اتوبوس را در نظر دارم ببخشید میبراید در همین مسیرگردها پیر است جوان است جای میدهد چون که وای آموزگار است از همه زندگیش درک میکند. انا اینقدر آبرو دارد آموزگار. تاجیکستان یک مکتب بازار شد آموزگار بازار چی کرده ماندند. به همین خاطر هم امروز سطح تعلیم ما خیلی ضعیف است. از مکتب میبراید بی سواد میبراید. همون در زمان ما خواننده های تا صنف 4 5 خواندند این زمان صنف 11 همان سواد را ندارند. دانشجوهایی که ختم کردن دانشگاه را برابر همان خواننده های صنف های 5 6 مکتب های قبل از همین دوره ندارند. قبل از دوره استقلال ما خیلی سطح تعلیم پایان فرامد چون که مکتب بازار شد کار به غیر اهلش سپاریده شد گفتن ممکن است. بله گفتون حق است 100% گفتون توریه آخه همین روز گفت شما همون علم فروشی همه چیز سوم مکتب میری سومته اسم میری سومته больница همین караболо میدروی حالی پیش دکتر نرفته سوم بیته بعد میدروی. بله درست. در یگان در همین کشوری که مثال روسیه ما شهروند اینجا نیستیم یکم اگر ما در آمدیم مثال پیروی مدیسینسکی پاماش به پول میگن. بله ما شهروند نیستیم این مملکت با کی وقتی که در شهری خود در مملکت خودت میری اولی دکتر در نرفته میگن چکن بعد دکتر میدروی پیشش. این در کجا دیده این روز من میگم که همون طالبا در اونجا مردم کشته استن که با سلاح کشته استن پرانده استن کودک هایمی زن هایمی مادر هایمی میپرانن آخه این فرعونی که در تخت تاجیکستان شدگیه او با واسطه زندان با واسطه همون قوه‌های مسلحش با واسطه همون کارمندان امنیتش آدم‌ها رو همین خیلی کشته استن. بله آرام نرمک میبرند نیست دیگر. شنیده ایستادیم خونده ایستادیم در وسایل اخباری عامه در شبکه‌های اجتماعی میبینیم این همه بله معلوم است اون که یا نه حاجت به بیان نیست. سالی اگر در خاطر داشته باشد نان خورده زهرآلود شدن گفتن در حال اعضای تنشان سیاه و کبود بود یعنی بله خورده وفات کردن گفتن زهرآلود خورده نان قاتل خوردن. یک چیز
нигоҳ дорум, ҳамин рӯз ба рӯз ҳамун телевизионҳои Тоҷикистоно нигоҳ мекунам, ку ҳамун ё реклама мекунанд, як дузда капидан реклама мекунанд, тамоми ҷода. Мо итарӣ кардем. Охир ҳамун ӯ бечораро куштанд. Ини духтара дар сайри гули лола бурданд, куштанд, таҷовуз карданд, партофтанд ҷасади беҷониша. Ӯ хай гуфтанд дута таксиста гунаҳгор донистанд оварданд. Охир ӯ 7 духтар ё 6 духтари дигаре ки дар уҷа буд, ӯша наёфтанд. Куштор кия? Ҳеҷ ки ҷавоб намедиҳад. Ё ки анин гудакое ки гум шудестай дар Тоҷикистон, ягон кас ҷавобгар нестай ба ин. Уну оиларо даромаданд, бо табар заданд, куштанд, бо чӣ коре карданд, ҳеҷ ки ҷавоб надодестай. ولی عجب این که باید روزنامه‌نگاران هم پیگیری کنند و اصل این حوادث را گرفته برآیند. اما این حالت هم نیست. روزنامه‌نگار که طبیب جامعه است، طبیب اگر طبیب جسم ما باشد، روزنامه‌نگار طبیب جامعه حساب می شود و همین خیل حوادثه ها را باید پیگیری کند. این روزنامه‌نگارای ما بخشش همین تملق‌کاری کتی، فقط تملق‌کاری کارشون. همین هم خیلی بسیار است. این حال که گفته طالبان میکشند، طالبان زخمی میکنند، با نام طالبان دیگرها هم از فرصت استفاده میبرند. جنگ همین خیلی است. جنگ نشود، خدا کند که جنگ نشود. بعد اون که شد در یک خیل لباس هزار یک خیل مقام و راه ها میشود، جاده ها میشود که عمل های ناشایسته میکنند. ما میترسیم که اپا همین تری رفتن گیرد. ما همین تاجیکستان همین قسم میکنه این اویلا، این اویلا بوده قسم میفروشه همین تاجیکستان. ای همینش میترسیم که پگاه رنگ همین کردایی که ازی کرد همه جهان گرفته، بیچاره زمین نداره، پاسپورت و شناسنامه دارن، همه چی دارن، یکی زمین ندارن. ما هم رنگ همه کردا میشیم. اگر مردم تاجیک امروز یک جا نشود و نخیزد، ما هم سر با کانتری دیگه در رنگ همه کردا میشیم. ولی خدا نکند که چنین باشد. صحبت جان که بود، خوب بود. خب اجازه می شود که بر یک نفر دیگر هم سخن بگیم؟ همه بر شما دعاگوی شما هستیم. خدا نگهدارتون بود. شما را هم دعا میکنیم دادر عزیز. خدا نگهدار شما هم باشد. سخن ها پر محتوا بودند. تشکر که در برنامه اشتراک کرده. جان میدهید برنامه را. جان میبوشید. بسیار تشکر. خب عبدالله برادر یا دادر دیگر وارد شدند. شما را گوش میکنیم. حکمت هجرت نام دارد برنامه. موضوع گرفتن برنامه. خب بله مادر عزیز، السلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام. امیدوارم که مادر عزیز خوبین. بله واقعا مادر عزیز، ما هم برنامه شما را پیگیری میکنیم، انتظار میشیم. کمی مشغول بودیم کرده نمیدونم یه وقتی در اومدیم. بله مادر عزیز، حکمت هجرت موضوع. بله مادر عزیز، بله این همین یک دودار دارم استودنت مادر عزیز در دانشگاه. نگاه که تو چی درجه نگاه که مادر عزیز چخشته تلفن های نمی دانشجو را میگیرن، خیلی تلفن خیلی کد موندگی کو میگیرن، کد را میگه کد تریلا که همه را پراور که کسی کدام چیزی اسلامی داره کد چیز فرق نداره، یگان ویدیو اسلامی داره فرق نداره، همین اسلامی یگان مقصد یگان عالم دین گپ میزنه فرق نداره، میبرن سرازا جریمه باز شیدسته اینم کارو. اینم دودار خدمت مادر عزیز در دانشگاه کاپیدن کد تلفن رفتن الا کامera ده سه چیزی خیلی آدما دارن که در مقصد تلفنشون چیزای اسلامی گوش میکنن. burada jarima kardistan mudar aziz inan yokrin oli barzid islam jangidistan yagon kor naduran mardam noni khurdan naduran ik kor yo faqat barzid islam muboriza burdan va in mardam khidmon ami mara dard meknan ki barzid islam bo muboriza burdan va dida va donishta va tarafdori amro meknan wallahi qasami yak badbaxti miora ba sari mardam khidman kumega ku yagon qav تو چنانک دیگر نکنه خداوند بدبختی میارد. بله بله مادر عزیز، بله هجرت، بله مادر عزیز راستی در تاجیکستان ما اولا خداوند خودش یا که مادر عزیز اگر بر ما کجاونیم بر مقصد اویلادور شدن بر پولی تاجیکستان اگر بگیم 700 800 من هم میدونم که در 10 سال با فیرم که
در 5-10 سال می زنگیری و خونه تا جمع نمیکنیم مادر عزیز، برای که معاش به نهایت پست است با نرخ بالا. من هم میدونم این مردم خودمون تو چی درجه از همین زیادتر نمی رقص بازی را مردم هش خیالشون اون طرف برده ایستن که این مقصد خیلی برنامه یگان برنامه دیگه باشه مدار کو نیا که مقصد یگان حافظه یا یگان رقصه باشه همین تماشابیناش هم خیلی زیادی هستن که مردم اوج مفکوره شونده همین رقص بازی را گفتی یا پامو فلش کارت سر شونده همین را سخنیت کرده فقط معینه همین رقص بازی را دیگه خیلی میدونن خیلی گپا گوش میکنم که اینترستی نیست. همین حکومت تونست همین قواعد که مقصد همین خیلی مردم را تغییر دهد. بله تغییر دادن حکومت کشور این یک خانواده بزرگ است، عائله بزرگ است. اگر در همین خاندان هم راهبر خانه پدر هر صبح گوید که فرزندان عزیزم رقص باشد، سرود باشد، این روی مال داشتن به سوادی است، این عقب ماندگی است، پس از آن نیموریان می شوند، رقص می شود، سرود می شود و همین طریق از خانه به کوچه، از کوچه دیگر میگویند که این قدر فاحشه از کجا پیدا شد، از کجا پیدا می شود، از تربیه نادرست پیدا می شود. بعضی ها میگویند که از ناعلاجی گفته ها نامعقول کردند، از روی ناعلاجی سوی حرام رفتن این ناممکن است. گفتند که در اول برنامه که ما مجبور بودیم که دزدی کنیم چون که گرسنه بودیم، اما یک نفر باز داشت از این راه نکردیم، اما رزقمان را خداوند داد. رزق کسی را خداوند در راه حرام دریافت کند نگفته، راه حرام نفرموده. البته خودشان میکنند باز میگویند در قسمتمان بوده است و ما مجبور بودیم. بله مادر عزیز، همین مردم خودمون اصلا معنای کلمه تقدیر نمیدونن چیه. همه چیزی اگر اون فلوکت بیام اگر خیلی تقدیر مون نمی بوده وقتی بله کلمه تقدیر همین مردم خودمون 60% نمیدونن معنیش چیه. تقدیر هم چیزی شاید در حیاتش خودش میره مقصد کارهای حرامی میکنم، فکر میکنم تقدیری هم دام چیز نمیشه دیگه، فکر نمیکنم به عقلی خیلی مردم میخوام هم تقدیر گفتن نمیفهمن معنی تقدیر اصلا. بعد یک چیز دیگه مادر عزیز قید کنم، بله درست گفتین در مسئله طالبان این مردم خودمون همین ایستش بگو ایست مرا ایستش بگو ایست گفتی خود بسیار درست قید کردیم با نام طالبان جنگ میکنن. بله این مردم خودمون ترسان که سنگویا که اگه قهرمان ملت این قهرمان عبود کرد که همه جورا که ایرا مردم ترسونده سن که طالبان ادام میکشن اینه آرام کرد مفکور هم در وارد سنده همین فکر مردم دا که عبود کردم یا هم خیلی کرده اوجه همین طالبان را چیز برو وارد سن با نام شما گفتی خودت مادر عزیز که دیگر مقصد گروه ها می جنگن با نام طالبان اصلا ولی مردم خود ندیدن نگون چیزا یک کس میگه که میبرو یک هم تلویزیون میگه که طالبان تمام مردم پول کشتن اگر یک گروه دیگه مقصد نیست که اگه مردم خود دیگه فکر نمیکنن او چی گپ وجود سر از اوجه باور میکنن. بله چون که همین راه کارمندان وسایل اخباری عامه مثلا در شبکه‌های فیسبوک همین روز خوندم 90% خبرها دروغ هستند، فیک هستند. جنگ نرم میگویند هر یک گروه بر فایده خودش استفاده میبرد وسایل اخباری عامه را. خب میکروفونشان چی شد؟ خاموش شد میکروفونشان، سبب تکنیکی بود. بله هر کس با فایده خودش استفاده میبرد وسایل اخبار را و مردم متاسفانه باور میکنند همین طریق گمان میکنند که این همه گناه طالبان است یا گناه جانب پنجشیر است. به هر حال گناه از هر دو طرف هم نباشد. خوب میشد که جنگ دیگر نمیشد، خوب میشد که خونریزی نمیشد. همه حقوق زیستن دارد، زندگی جان شیرین است، عمر بر سر بردن میخواهد. کامران در خط علاقه هستند، شاید کامران را قبول کنیم. الو بله مادر عزیز آخر سخن خداوند همه وقت شما را نگهبان باشه مادر عزیز. ما دعاگویم در حق شما مادر عزیز، باور که بسیار نواره شما را انتظاری میکشیم و مقصد مادر موقتی تماشا میکنیم همین نواره شما را دعاگویم مادر عزیز. بهترین زنی که مقصد
айнигоҳи ислом ҳам мақсад гап мезанем, модари азиз рӯи ислом ҳам ҳама тарафа гап мезанем. беҳтарин модар дуогӯям дар ҳаққи шумо худованд ҳама вақт нигаҳбонтон бошад. муваффақ бошем иншоалло. شدم راسته بر دعاهای ما در شریک هستیم و کل مردم را دعا میگویم که خونریزی رو ما نبینیم. الها ما با دو گروه جدا شده در کشور این خیلی روزها رو نبینیم. خوب باشد که با راه همین صلح و صلاح و یکدیگر فهمه تبادلات با وجود آمده سر قدرت نفری آمده باشد که درک سیاست و فرهنگ و دیگر جاده ها رو داشته باشد. تشکر برای برآمد کردنتان در برنامه وارد شده. زنده باشیم مادر عزیز. خب زنده باشیم مادر عزیز. زنده باشیم. قبول میکنیم کامران مادر عزیز شما رو قبول میکنیم. سلام علیکم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خب و علیکم سلام. گوش میکنم حکمت هجرت امروز به نام برنامه امان موضوع درباره چه اپا؟ حکمت هجرت حکمت دارد. همین یک بار پیش پا خورده افتادن و باز برخاستن هم حکمت دارد. یک کارگاه بزرگ تشکیل کردید، پیشرفت بود، نفری را شریک گرفتید که خود از خود خیانت کرد و کارگاه صاحب کاریتان بر هم خورد. مثلا در هجرت شما راه افتاده نمیشوید، از نو آغاز کرده از آن بهتر میکنید. یعنی حکمتش این است که باید بر هم میخورد پیشینه تا یک نفر دوستتان را شناسید و باید پیش میرفتید و دیگر راه را پیش میگرفتید. این هم حکمت است. حکمت هجرت در هجرت بودن، این قدر عذاب هم کشیدن، شکست و ریخت هم دیدن، اما برقرار هم شدن. این حکمت دارد. شما چی گفتنی هستید در این بابت؟ درباره مهاجرت یعنی حرف زدن. خب بگذار مرحمت. خب مرحمت. مهاجرت یعنی مهاجرت یک عذابه. مهاجرت دیگه چیه؟ ما هم چند سال میگه 10 سال شد 12 سال شد مهاجرت. یگان حکمت ندارد به فکرتان؟ یگان چیز ناموختید از مهاجرت؟ نه ناموختید. مهاجرت یعنی مهاجرت یعنی یک چیزی که عذاب است. از عذاب چی حکمت میگیری؟ عذاب چقدر حکمت میشه؟ اما عذاب هم درس زندگی است. عذاب هم درس زندگی است. بله نه تعداد این نگاه کنه که تعداد زیاد همه در عذاب هست که با این نمیشه که خیلی بده. بله این فکر شما است و از یگان جهت درستی هم دارد. فکر نادرست در دنیا وجود ندارد. شاید از یگان جهت فکر شما هم درست است. چون تو در غربت نافتاده چه دانی حال ما، حال زاری مستمنده مانده دور از ما غریب. کمال خوجندی گفته که غریبی عذاب است، رنج است، عقوبت است. برای غریبی بله درسته. غریبی یعنی من دارم مثلا از تاجیکستان یک 500,000 آدم بیاید یا 300,000 بیامد، اما 2.5-3 میلیون این یک توری نمیگیره. یکمش دیمش به فکر من مهاجرت این یگان انسان ده کوئی پرسنت مقصد چی داره تک عذاب هیچ که یگان فایده ندیده. درست میگوید عذاب دارد و من هم طرفدار هستم. خیلی با چشم سر دیدم که عذاب میکشند مهاجران. مهم سلامتی های وقتی که مهاجر مقصد سیتواسش که خیلی وزمین باشد، پس سلامتی رو ای دست داد، پس یک هنر که با یاد میگیرد برای چی در کاره دیگه فایده نداره. درست میگوید. بله وقتی که در هجرت شما را یگان کس فریب میدهد، یک بار فریب میدهد، فریب میخورید، این عیب فریبگر است. دوم بار فریب میدهد همان آدم، عیناً همان آدم باز فریب میخورید که این هم عیب شما میشود. انا همین یک بار فریب خوردن و دیگر بر دام فریب اون افتادن حکمت است، درس است.
درک کردید؟ بله یک درس زندگی میگیرید، دیگر بر سخنهای این خیلی آراسته شده یگان نفر، دیگر بر قسمهای یگان نفر باور نمیکنید. کسی که راست میگوید قسم نمیخورد، چون که حاجت بر قسم خوردنش نیست. کسی که راست میگوید 100 بار پای هم قسم خوردن نمیگیرد. بله گفتم درسته اپا. بله. اکن نه درباره فریب مقصد شما گپ میزنید. مهاجر دیگه مهاجرای خمون من در نظر دارم، مهاجرای تاجیکستان دیگه مثلا در کجد پوارات گفت دیگه پیچه که فریب هم خورد دیگه 1 بارم خورد 10 بارم خورد این زوی سای همون خود مهاجر نمیکنه. برای که این مهاجرات دیگه باور هستیم. بله مهاجرات دیگه یک مهاجرای بی‌صحیح هستند. اینو مقصد 10 بارم فریب خوردن میگیرن دیگه راه نداره. متاسفانه بله. نه 10 بار فریب خوردن الکی از دوم بار فریب خورده گناهکار است. یکی از سبب‌های بیشتر فریب خوردنشان کم سوادیشان هست. اگر یک سببش ساده بی‌خبریشان خوشباوریشان باشد، یک سبب دیگر کم سوادیشان هم هست. اگه این هیچ ناممکنه مثلا در یکم مقصد یک جمعیران 10-15 نفر یکم استریکه میرن کار میکنن. اگه همون 10-15 نفر هم یو بیسواد باشه این ناممکنه، این طوری نمیگیرن. دربارشون بسواد هست اینا. مبلغ درباره بی‌صحیح بودن مهاجر میره فریب در کار شده 100 بارم فریب شو میکنن. اینجا میرن اونجا میرن یک بار اداره جانبداریشان طرفگیریشان کند و مبلغ کار کردهشان را رویانی دهد. اگر شرطنامه بسته شده باشد پیش از فعالیت کاری آغاز کردن و اون شرطنامه مهر و تصدیق دولتی یا یگان مهر و تصدیق داشته باشد که کارخانه از آنجا بله حقوق مهاجر تاجیک در روسیه به طلبات جوابگو نیست. مهاجر امروز در بدر شد. مهاجر مثلا که من همین درو یا خیر فرابید میکنم میزنن تا میکشن تا این مهاجری که ما هستیم ای مهاجرای دیگه چیز فرقی کلان دارم. کارش عذاب فریبش عذاب. خیلی دل شکسته باید معلوم است که از مهاجرت خیلی دل شکسته هستید و حکمت چون نبرداشته چی میگوین غمزده هستید. اما درست‌تر از بلنده برآمده نگاه کنید شاید حکمت های هم برداشته شود. در به هر حال فکر شما هم درست هست. شما هم حقوق دارید که فکر خود را بیان کنید. تشکر. فکری ما اپا. بله درست است. درست این فکر شما هست و شما هم حقوق دارید که فکر خود را بیان کرده باشد. برنامه برنده های مهاجر موضوع حکمت هجرت. از هجرت آیا حکمت هم برداشتن ممکن است؟ آیا می شود که از این پیش پا خوردن ها، از این فریب خوردن ها، از این بیمار شدن و طبیب نیافتن ها در کشور بیگانه دوست و برادر نیابید که دیدار بینتان باشد، از این همه حکمت برداشتن ممکن است؟ بله. حتی از هجوم دشمن حکمت برداشتن ممکن است. حتی الان در حالت افغانستان که امروز میبینیم حکمت بزرگ برداشتن ممکن است. در دوره مثلا احمد شاه مسعود چگونه بود و چرا بعد او این حالت شد؟ شاید کروپسیون خیلی فسادکاری ریشه دوانده رفت اونجا. شاید بله حکومت اشرف غنی بله درست این خیلی حکمت دارد. یگان حادثه خود به وقوع نمیپیوندد. بله وقتی که حکومت درست رو مقصد اداره که نکردی عاقبتش هم میشه. درست بله درست است. بسیار تشکر. بسیار تشکر دادر. سلامت باشید شما هم. حکمت هجرت امروز برنامه حکمت هجرت نام دارد و از هجرت چه حکمت برداشتن ممکن است؟
وقتی بیمار شده طبیب نمیابه. گفته ایستاده شعره که به خاطرم اومد دوران مکتب خانه یاد میکردیم. این حال در پروگرام های مکتبی هست یا نیست نمیدانم. در برنامه مکتبی غریبی کوی سخت است ای برادر، غریبان را نکو دارو نیازار. انا همین خیلی سر میشد. سحر خستم در این خانه کشادم، بیدیدم یک جوان خفته بیمار. سرش را بر سری زانو نهادم، لبانش را ببوسیدم پدروار. بگفتم ای جوان اصل از کجایی؟ بگفتا اصل من از شهر بلغار. اگر افتد گذارد سوی بلغار، مگو جز مردنم زینهار زینهار. همان مادر مرا با مهر پرورد، همان پدر کشیده رنج بسیار. برادر بشنود غمناک گردد، بگرید خواهر مسکین من زار. این خدک شعر خوبه بود. در کودک نقش بر سنگ است میگوید که در کودک معلم که مجبورا از یاد میکنانید در مغز ما باقی مانده. صنف 4 میخوندیم که همین شعر بود و سوژت همین شعر، ادامه همین شعر این است که سبک جستم دویدم سوی بازار، گرفتم چند سیب بهریانیار. آن غریب میخواهد سیب بخورد، در نزد این غریب یک کاسه شکسته است، کم ترک انار است، یک بریده نان قاق است، دو پاره نان قاق و نیمه نار است، نیم تا انار است و کاسه شکسته است. وقتی چی میخواهی میگوید از بازار یک دو سیب بیار. دلش سیب میجوید، بیمار است، سیب ترش شاید میخواهد و دویده بازار میرود، چند سیب میگیرد و در دل میگوید که همین جوان را زنده یابم. گفته امید میکنند اما ندا آمد، جوان مرد است. پیندار جوان مرد است و روح از وی پرید است، تنش پر حسرت و رویش به دیوار. و پیشش کاسه بشکسته دیدم، دو پاره نان قاق و نیمه انار. جوان میمیرد، کفن جمع میآورد، پاک میکند، میشوید. کفن را پاک کردم، پاک شستم و جنازه میخوانند. متاسفانه این بیمار در غریبی ها جان میدهد. سلامتی گوهر بی‌بهاست، باشد که همه غریبانی که این حال دور از وطن هستند سالم باشند. در راه یک غریب دور از وطن که به خاطر پیدا کردن نان رفته، دو تاگه اگر 4 بچه داشته باشد 8 تا چشم با چشمان همسرش 10 تا چشم نگرانی در هستند. 10 تا چشم هر روز به گوشه موبیلی می نگرند. پدر زنگ می زند یا نه، یا زنگ زنه می بردارد یا نه. 10 نفر گوش بر گوشی می نهند که پدر چی می گوید، مبلغ کار کرده است یا نه، بیمار شده است یا نه. دوره های کرونا که شروع کرده بود، خروج همین ویروس کرونا بود، خیلی نفران خواطر بودند که زنده و سلامت پیوندانشان از روسیه می آیند نمی آیند. گفته خودش در آمده بیاید کفایه می گفتند. همین گپ را مادر فقط گفته می تواند. بچم خودش بیاید پول نبیارد هم مایلش می گویند. اما پول هم آرند نمی شود، چون که زن و فرزندان را باید بانی کرد. نفر در چت در پیامک ها نوشتند من کلان می شوم، قهرمان می شوم، یکی ندانسته مهاجر می شوم. یعنی در وطن خودم پاسبان می شوم نگفتند. ما مکتب می خوندیم، این شعر دیگر بود. من کلان می شوم، قهرمان می شوم، در وطن خودم پاسبان می شوم، وطنم را حمایت می کنم می گفتیم. بعدتر وقتی که پاسبانان دیگر در حمایت وطن جانبازی ها کردند، بعدتر وقتی که معلم و دکتر و دیگرها معاش نگرفتند که درست کار کنند، همانهای سر بودند در زمان همان جنگ برادرکش که یا پادوان بودند یا تراکتورچی بودند یا در خواجگی منزلی کمونالی کار میکردند. انا بعد شعر شکل دیگر گرفت، میگفتند من کلان میشوم، بسمدان میشوم، در وطن خودم پادوان میشوم. میگفتند پاسبان میشوم نمیگفتند. انا همینطور، یعنی مکتب خونده پاسبان شده نمیگردن. پادر را رانده، یعنی پاییده میگویند در ما، بانی کرده ریزق در میابند میگفتند. شعرها هم موافق زمان تغییر میابند. یک شعر بود میگفتیم محبوب و دل سوز و غمخوار معلم،
هستم به تو شاگرد وفادار معلم. اما خیلی شعر دراز بود. اما وقتی معلم در سالهای بعد جنگی رو به نیازمندی آورده و تماما حالش تباه شد، این شعر تماما دیگر شد. محبوب و دلسوز و غمخوار معلم، تا روز معاش از همه قرضدار معلم. و غزل ادامه داده شده بود. اگر در برنامه‌های دیگر پیدا کنم میخوانم که نهایت علم‌آور پر درد بود. شعرها هم موافق زمان کم کم تغییر می‌یابند. بوی جوی میلیان استاد رودکی را در خاطر دارد. همین شعرها هم طور غم‌انگیز به زمان موافق کرده دگرگونی کرده بودند. این گونه شعرها را تضمین میگویند. تضمین بر غزل یگان شاعر که باید از آن شاعر گرفته آن را کم کم دگرگون میکنند. خب 1 ساعت و 20 دقیقه من حرف زدم و خیلی ها در اینجا می نویسند. خیلی ها می نویسند اینجا در پیامک ها اگر حرف های پرمحتوا باشد فوراً تنظیمگری ما میگذارد. حرفایی که فقط گفتگو بین هم داشتند، طرف داره یگان جانب بود، من نخواندم گرفته. لطف شما هست تا که ما آیت ها را خوانیم و راحتش را کنیم که سخنهای زیبا گفته است الله مهربان نوشتند. شاید گپ درباره قرآن رفته در بالا، قرآن کریم. مخلصان، مشتریان گرامی قدر برنامه پرنده های مهاجر، پرنده‌یکان مهاجر که در غم نان و در غم ریزق و روزی اهل وطن بر عذاب‌های هجرت رو آورده، عذاب‌های مهاجرت، عذاب شهر بیگانه، کشور بیگانه رو آورده کار و فعالیت میبرید. خداوند جانتان را در امان نگه دارد، در پناه عصمت شما را نگه داشته باشد. درد و غم روی دنیا را نبینید. دسترخوان پرفیضتان با غیر از انواع نعمتی در رویش داشته کم در کم باشده میلشو، لیکن در همان سر دسترخوان بسم الله میگفتگی مادر جانش باشد، آمین میکردگی در آخر تناول آمین میکردگی پدر جانش باشد سر دسترخوانتان. داغ فرزند ندیده باشید. گفته من میخواهم دعا کنم فرزندانتان در کنارتان باشند. اقلا سال 1-2 مراتبه آمده ایستند بر پهلویتان از روسیه که از دیدارشان سیر شوید. دنیا همین قدر است. دنیا مال و چیز و دارایی نیست. دنیا دیده به دیدار یکدیگر به سیری رسیدن است تا که زهر فراق نچشید و درد هجران نکشید. من زن ندارم نوشتن نفره. خب زن یافت می شود زن بسیار، مادر پیدا نمی شود، مادر یافت نمی شود. یکان کس را دیدید زن گرفته است فلانی میگویند، یکم دوم سوم چهارم، اما فلانی مادر گرفته است گفته نمی شود، چون که مادر دیگر پیدا نشدنی است. تمنای آن را دارم که با دعای نیکی مادر جان هایی که عین حال ما را تماشا میکنند عمر و رزق و برکت در زندگی و همه پایدار باشد در خانه امان. تا برنامه های دیگر شما را بر پناه خداوند کریم میسپارم. در پناه پاک سبحان کریم شاد باشید ای عزیزان حلیم. خیر.